باگدانویچ مثل موضوع رفته باشه خیلی معنی داره. اینجوری نیستش که مثلا همینجوری بخواد یه چیزی رو تصویر با هم بهتون صحبت کنه. من میخوام در مورد این صحبت کنم که چجوری شروع می‌کنه، چجوری به هم پیوند نشون بده. معمولا توی سینما معمولا اینجوری دیگه، معمولا فیلم با نمای معرف شروع می‌کنه، نمایی که ما آشنا میشیم با فضا مثلا چیزی، ولی باگدانویچ این کار نمی‌کنه. باگدانویچ میاد به درستی. اول که این فیلم چیزه، اگه رمان چیز شده برداشت شده یه خود تغییرش داده، اسم رمانم هست هادی پری. اسم کاراکتر است که کاراکتر می‌ذاره که من هادی پری اسم من هادی پری. من این درست اسم روشن پیدا کردم. بعد برای ساختن این فیلم با اورسون وز خیلی مشورت کردم. تو فوتاژی اصلا نمی‌خوام بهش بدم. با اورسون وز بهش راهکارا میده. اورسون وز مثل سنگیش بوده، مثل هیچکاک، مثل جانفورد، مثل و خیلی تحت تاثیرش قرار گرفتن. تارانتینو خودش الان گفته که من مصاحبهش گفته که من تحت تاثیر مصاحبه باگدانویچ به فیلمش بودم. بلنده مثل فونت‌های جالبی داره. این فونت‌ها من یه جا می‌خوندم که یه دلیل داشته. قشنگ که فقط پازش کنه از من گفتم. من پازش کن. ما اولین نما رو خیلی غریبه اینجوری سینما شروع میشه. خیلی غریبه. با یه کلوزآپ معمولا حالت یادم میخواد نشون بده. ولی باگدانویچ خیلی جسارت داره، خیلی قدرت داره. همونجوری که خشایار گفت من فراموش کردم کامنتایی که داره چیز کنم یه توضیحاتی بدم، خیلی جسارت داره، رفته سینمای کمدی حرف انتخاب کرده برای که اون موقع هم خیلی چیز بوده دیگه، راحت نبود اینو ساختن، خیلی پافشاری کرده، پرودوسر پیدا نکرده و حالا با این شروع کرده دیگه. یه دلیلی داره دیگه. این اولین نما خیلی مهمه. قصه در مورد این آدمه. حالا پلی می‌کنیم فیلم. قصه در مورد این آدمه و چی و این آدم با چیش با این بک‌گراندش میاد. شما نگاه کنید اول فیلم کاتای زیاد می‌بینید. بعد میاد اینجا اتفاقی که میفته آقای اونید پدر داره و ما صداش اینو اینتراپت می‌کنیم، دعا خوندن اینا رو و شما نگاه کنید اگه اینا رو حالا با آخرش مقایسه کنید یه بالانسی داره. حالا این موضوع بگذاریم پدره میاد، پدر واقعیش داره شخصیت میسازه. میتونسته خیلی راحت پدره مثلا ما میتونیم مثلا پدره بغل استاده بغل اونا، ولی این کار نمیکنه. پدره میاد آدمیه که شواف داره، لباسش رو میپوشه، بعد این گل رو برمی‌داره. اینجا شخصیتش این داره نشون میده، داره کم کم میسازه دیگه، داره کم کم میسازه. ولی نگاه هم کنید دیگه. و نکته دیگه اینه که از پشت وارد میشه. از پشت وارد این صحنه میشه. بعد حالا در مورد این اگه بخوام صحبت کنم، دخترها سفید پوشیدن، همه سیاه پوشیدن. هیچ کس دست دختر نگرفته، با همه فاصله داره. و اتفاقی میفته اینجا نگاه کنید. این نماد جامعه هست. وقتی دیالوگ شروع میشه، اگه سابتایتل هم میتونید ران کنید این کار کنید. دوربین نیاز نیست به درستی از دختره حرف میشه و ما قصه دختره رو میفهمیم که مثلا چه رابطه‌ای داره، مامانش کیه، این کیه، اون کیه، چه اتفاقی میفته. من به خاطر این چیزی از دست ندارم ببینید بعد حالا میره روی این دیگه. و یه چیز دیگه هم هست تو این موضوع دیگه. توی فیلم مرده است که میاد سمت دختر، نه دختر سمت مرده. این از همون اولش معلومه که یعنی قراره که این اتفاق بیفته. و این نشانه‌هایی که از مثلا میبینید این دوباره یه چیز دیگه، یه دیالوگ دیگه که ما داره به ما مرده رو معرفی میکنه. مثلا مرده‌اش مهم نیست که مثلا این زنه مرده زنده است چیه. مرده فقط دنبال منافع خودشه، ولی یکم آدم خوبیه. اول فیلم که شما نگاه کنید خط افق پایینه، آسمون زیاد وجود داره. اگه بخواد یه جایی این کارو میکنه، اکسپرسیونیستی برخورد میکنه، میاد بالا سایه ایجاد میکنه اینا، ولی اینجا نمیخواد این کارو کنه. اینجا به درستی داره
معرفی میکنه شخصیت‌ها رو به ما و می‌بینید چقدر آسمان وجود داره، میتونه ببره بالاتر. باگدانویچ بلد این کارو، ما تو نمایشگاه خواهیم دید ولی این کار نمی‌کنه. و حالا هم میگم که دیالوگایی که گفتم شده خشایار توضیح دادم و اینو میبندم به این آقا. یه خورده بریم جلوتر. هر چقدر میریم جلوتر، حالا در مورد دختره هم هست دیگه. مهدی خود میره عقب، یکم مرحله یکم. چند ثانیه؟ همینجا. میبینید چقدر کات داره؟ کات میزنه وقتی با هم مخالفن، هی کات میزنه. وقتی با هم موافقن، دوربین توی یه نماز، توی یه کات اینا رو میگیره. از اون هم شروع میکنه، از این موتیفه، این جعبه و رادیو، اون همشون کار دارن و اون کلاهه. و اون کلاهه، حتی تو عکس مامانم اون کلاه سرشه. حالا اون فوتوژه در مورد کلاه توضیح مفصل میده. شما نگاه کنید، اینجا دیگه اینا توی یه قابن و دارن با هم گفتگو میکنن، هیچ کاتی وجود نداره چون همسوان. اوکی؟ حالا کجا کات اتفاق میفته؟ وقتی میرسیم دوباره به اون 200 دلار. دیگه باگدانویچ به درستی توی قاب اینا رو نمی‌کنه. کات میکنه از این به اون، اون به این به اون و این کار رو ادامه میده. اوکی؟ نمونه دیگه‌اش کجاست؟ توی رستورانه. یه رستوران کاری که میکنه وقتی در این حرف میزنن در مورد مثلا چیز و اینا خیلی نایسه، توی قاب آروم نشسته دارن نشونشون میده. ولی دختر میگه 200 دلار بده همش کاته دیگه، ما توی نما نمیبینیمشون. این یه کات از این به اون، از این به این. یه خشونت چیز رو داره، خشونت دیالوگ رو به تصویر میکشه. حالا شخصیت دختر هم داره بیلداپ میکنه. چیکار میکنه؟ ما داریم کم کم با زیرکی دختر آشنا میشیم. اینجا دارن با هم حرف میزنن، دختر داره گوش میده. دفعه بعد دختر چیکار میکنه؟ وقتی میره کتاب رو بفروشه برمیگرده دورنا میشه نگاه میکنه. یعنی داره کم کم خیلی آروم داره ما این دو نفر رو بدون هیچ عجله‌ای به ما معرفی میکنه. بعد یه چیز دیگه هم در مورد این وجود داره، اینجاست دیگه به قول اکسسوار یا مثلا وسایل صحنه خیلی چیزه، خیلی کارایی داره. از اون کلاه و جعبه و اینا گرفته تا نمیدونم صدای ماشین و نمیدونم ترمزی که نمیگیره و کلاها و لباسا و اینا. ببینید وقتی چیز میشه، بحث میشه، کات میکنه. دیگه توی نما نمیگیره. خیلی ادبیاتی به تاریخ سینما. حالا بریم جلوتر، بعد چیز میکنه دیگه. ببینید شخصیت‌ها داره. این در راستی همون گله است که گله رو برمی‌داره از قبره. ما داریم کم کم آقا رو میفهمیم که باورش می‌کنیم که این داره دنبال منافع خودش میره و دختره دیگه. یه لحظه اینجا پاس کنیم. یه دونه توی فیلم جاده فلینی، توی این فیلم خیلی اشاره‌های مختلف به خیلی از فیلم‌ها داره. از جان فورد و فلینی و هیچکاک و اورسون ولز و مثلا هاوارد هاکس و از همه اینا اشاره آورده. تو جاده فلینی اولش اگه یادتون باشه وقتی آنتونی کوین میاد دختر ببره، دختر خیلی داره به ستونه، انگار یه پشت سنگی داره جلوی تماسینا و آنتونی کوین پشتش نمیدونم یه وسایل نمیدونم الرس یه چیزای خشنه، انگار که تو اون قابه همه چیز داره ما نشون میده. ما تو این قابه هم داریم همین رو میبینیم. پشت به دختره است، دختر رو ستون تکیه داره، تنهاست. این اصلا فکر نمی‌کنه. مثلا واقعا میگه لاستیکاش نوعه، اون 200 دلار هم گرفته، اصلا در بند این نیست که مثلا حتی یه دیالوگی داره، یه جایی به دختر میگه من خواهر مثلا میگم کجاست چیکار می‌کنه، تو بزرگ میشی یادت میره. بچه‌ها پلی می‌کنی؟ ولی خب حالا از این موضوع بگذریم، من نمی‌خوام زیاد حرف بزنم. این نکته دیگه‌ای که داره در مورد این فیلم نشانه هاست. خیلی برام جالبه که اینجوری کار کردن. یه جای اینا میرن بایبلا رو بفروشن. گیر میکنن، چیزی گیر میکنن. شریفه میان و دختر نجاتش یه چیز کوچولو انگار داره ذهن ما رو میگن تو هالیوود باید مثلا یه اتفاق باید یه 2 دفعه 3 دفعه اتفاق بیفته تا ذهن ما آشنا شه. ما داریم آروم این صحنه اگه بتونی چیزی رو عقب‌تر یه چند ثانیه یکم عقب‌تر همینجا یکم برو عقب‌تر بزن همین پازش کن استاپ کن اینجا
اورسون ولز همشریکه. ادای دین توی اولین بار عمق میدان اورسون ولز توی فیلم همشریکه میذاره، دوربینو میذاره، داره با مادر حرف میزنه، بعد پشت پنجره بچه داره برف بازی میکنه. exactly the same دقیقاً همینجاست. این خیلی خیلی شبیه اون صحنه اورسون ولز. میگم حالا اورسون ولز هم تو این فیلم نقش داشته دیگه. واسه این فیلم هم تو 1973 رنگ بوده تو سینما. عمدن این کار کرده و به پیشنهاد اورسون ولز سیاسفی کرد با فیلتر قرمز. حالا من خواستم این بهتون نشون بدم. بعد در مورد ادای دینی یکی کردن، مثلا تو جاده دارن میرن، یه آدم فقیر واسطن، یاد همونجوری که اومانی گفته جان فورد میفته. یه جای دیگه وقتی میره میخوابه دوربین بالا سایه شهیدی افتاد. فیلم اکسپرسیونیست، فیلمای چاینا تاون و محله چینی‌ها و اینا دارن میافتن. بعدش دیگه در مورد دزد و پلیسه، بازم مثلا اون فضای تاریک. بعد ادای دین به هیچکاک وقتی چیز میکنه، حالا من نمیخوام دیگه زیاد رو تصاویر صحبت کنم، وقتی که آقا رو چیز میکنن سرش کلا میزنن میگن ما ویسکی رو خوش میکنیم، ویسکی رو خوشو، وقتی دوربین میره همه ما میخندیم، ولی اون مرد تو واسه لای درخته اینجوریه. این خیلی هیچکاکیه. کار دیگه‌ای که میکنه ادای دین به سینما هیچکاکی اون جعبه است. وقتی آقا میره پلیس جعبه رو واکنه همه میکنن دو رفته. دقیقاً تو اون فیلم پله چیه اون یارو فیلمش فرنزی فکر میکنم میاد اون لیوانه وای میسته، بعدش میره عقب فکر میکنه لیوانه سمی توش چی نیست. خیلی میگم انقدر این چیز داره رفرنس میده سینمای قبلش و بعدش هم سینما خیلی از این چیز گرفتن. همونجوری که اشاره کردید خیلی از سینمای باگدانویچ وام گرفتن. اگه بشه آخرش نشون بدیم که آخر فیلم چقدر این آقای اون که آقایی که کتک می‌خوره شبیه تارانتینو، اون چهار تا داشته هستن، نمیدونم چرا اونی که چیز میشه اون هیلبیلیا رندی کوید هم هست. حالا همینجا نگه دارم چیزی اولین نقش رندی کویده، اون یارو که کشتی میگیره، داداش دنیس کویده. در مورد پایان بندیش هم خب خیلی سخته که شما وقتی یه چیزی رو خلق میکنید چیز کنید دیگه، فاصله بگیرید ازش. من داشتم نگاه میکردم، من اینو فیلم این دفعه این هفته پنجمین بار دارم نگاه میکنم، داشتم شما رو نگاه میکردم طرفی که ببینم واکنش مخاطب چیه، چون وقتی دارم تنها نگاه میکنی یه برداشته مخاطب اینجا که وقتی اول اینکه اون خونه چقدر بورینگ بود، این رو اون پیانو نوشته فورگاتن آهنگی که بود چیزی که بود، بعد این پیانو دوست داشت ولی نموند، نمیدونم بهش میگه برم مثلا کندی درست کنم چیکار کنم، آیس کریم بیارم چیکار کنم، تمام اون دیالوگای خوب این نموند، این نموندنه و ما وقتی با اون خوشحالیم یعنی اینکه کارگردان قبلا کارش درست انجام داده، انقدر اینو ساخته، انقدر درست نشسته که ما میخوایم بره بیرون، میخوایم رها بشه. ولی اوج فیلم اینجاست که وقتی میاد بیرون بازم باگدانویچ به درستی چیز نمیکنه، سانتیمانتالش نمیکنه، بغلش کنه، نمیدونم عاطفی بشه، من دلیتم، من فلانم، من اصلا چنین کاری نمیکنه. دوباره برمیگرده و اول اون دایره شکلی رو حفظ میکنه، میگه اون 200 دلار من بده. و بازم این حقه هست دیگه. یه جای دیگه هم تو فیلم با هم حرفشون میشه، میگه به اون فقیر رو کمک کنیم، بعد میگه که از 200 دلار خودم بده، دعواشون میشه، میخواد جداش از هم دیگه، میگه ایستگاه قطار درست من برم و اینا تو همون چیزه دوباره یه بیزینسی راه میکنن، میگه یه شهر اینجاست، دوباره همین اتفاق اینجا میفته. فیلم خیلی اتفاق قرینه داره، خیلی زیاد. نما به نما میشه نما صحبت کرد. فقط من اون خانمه رو بگم، اون خانمه‌ای که مدلین کان، اولین باری که این آدم میبینی، اولین باری که با این کانسپت آشنا میشین کجاست؟ دختر رفته یه جایی داره چیزی میگه، پشمک میخنده، بعد میاد میبینه مردم صف واسطن این تایتل رو زدن و این مردم اونجا میاد بیرون، اگه بتونه پیدا کنیم، حالا من وسط فیلمه مردم اونجا میاد بیرون و اینا میفهمیم که این رقاص اونجا یه کاری میکنه. آره ببین اینجا اسم اونجا حرم سراست دیگه. بعد این تریک هم خیلی خوبه دیگه، از باهای میگیره، چقدر نوعه، همین الان میتونم این کار تو خیابون انجام بدیم.
این آب نباتچوبی هم آب نباتچوبیه که میخواد وقتی ازش خلاص شه آره. تو با آب نباتچوبی شروع میکنه با آب نباتچوبی بعد خیلی جزئیات داره. مثلا اونجا که میره به فقیر رو کمک کنه، میره باربر بفروشه پول ندارن، مرده خارج از قاره و سیاه و این با صدا بغل دوبین داره اینو میگیره، مرده روی دوباره شاک عضوی رو زانو داره اینو میگیره. شما نگاه کنید اینو، اولین بار که ما ببینیم اینو رسیده. بعد حالا تو دستش توضیح میده که این دیالوگایی که این خانم گفته نمیخواست بگه همینه. این اولین باری که ما اینو می‌بینیم. تو نمای بعدی داره اینجوری میاد زنه. اونم دو تا چیزام دستش با اون پسرم دنبالش دقیقاً همین. از همینجا میاد. انگار که یه شوه. حالا قبل از این داشتم ببینم چی میگفتم. قبل از این وقتی آقا میاد با یه زنی رابطه داشته میاد تو خونه، این بیدار خوش میزنه به خواب. نور رو اینه. آقا میره این خواب رو آقا سایه است. و این پا میشه میره جلوی آینه و مثلا نمیدونم چیزو میزنه و فلان و این کارو میکنه. خیلی نشانه زیاد داره دیگه. خیلی جلسی هم توشه. چی؟ یه حالت جلسی هم. آره. بعد آره به خودش اسپری میزنه جلوی آینه خودش چیز میکنه. فکر میکنم دیگه کافیه دیگه، بنزه کافی ما صحبت کردم در موردش. میخوام فوتاژ رو اگه بشه ببینیم. برو تو چیز می‌بینی؟ اسپشیال فیچرز. آره. نوع قصهش باعث شده بود که اصلا به جنسیت بچه یعنی جز همون نما فکر نمی‌کنم جای دیگه، چرا یه دونم یه جای دیگه بود، فقط این دوتا بود که به جنسیت بچه پرداخته بود که دختره. یعنی شاید واقعا فقط همون قصه $200 قصه اون باعث شده بود که این اینجوری بره پیش، یا شاید نوع بازی بچه، چون از بچه‌ها وقتی که می‌خوای بازی بگیری، بچه‌های زیر 10 سال وقتی میگی قصه رو براشون تعریف می‌کنی و بهشون میگی که این شخصیت اینه، حتی اگه سابقه بازیگری هم داشته باشن، جوری میرن تو اون قالب که جز اون حالت جای دیگه کار دیگه نمیتونن بکنن و همیشه همونو دارن، یعنی همون نهادینه میشه توشون تا آخر قصه، چون فکر میکنن که چون اون چیزا رو ندارن، ارتباط بزرگسال رو ندارن که میدونی قصه زیاد ندیدن، زیاد نشنیدن، زیاد تجربه نکردن. برای همین وقتی که بهشون میگی که این قصته مثلا اینجوری براش تعریف می‌کنی که مثلا تو این شخصیت رو داری، اینو نداری، دیگه هیچ جا اصلا نداره. میدونی منظور منو میگم، یا شاید چون اون بچه، چون که فکر کنم بازی اولش بوده. خب اگه در مورد بازی در ویدیو صحبت می‌کنیم، واقعا در مورد بازیه که این پدر کارگردان در آورده. یه نما رو 2 روز گرفتن، 2 روز. کارگردان حتی پدر این در آورده. داستانش نه یه دلیلی داشت داخل این کار کرد. کدومشو می‌خواد؟ اینو فکر می‌کنم با پدرش هم بازی کرد. The next picture show. نه اینه فکر می‌کنم. نه اون که کامنتری روی که کامنتری اینه من چون یکیش برو تو آره تو این آره فکر کنم تو تاس بالا Just because a man meets a woman in a barroom don't mean he's your pa. We got the same job. Lots of people got the same job. 283 Baker, take 2. The last picture show and What's Up Doc had been released, and they were both very successful. In fact, they were both on the top 10 variety box office lists. So I was very happy, and I was also in demand. And Paramount came to me with a script called Addie Pray, written by Alvin Sargent, based on a book by Joe David Brown. And I didn't read it because I was at the moment involved with Warner Brothers, preparing a large-scale Western. It was specifically written for John Wayne, Jimmy Stewart, Henry Fonda. It was a big cast. Well, months passed. The script was finished, or at least the finished first draft. John Wayne turned it down. So sometime toward the middle of the year, I was without a picture to make. And Paramount came back and said, now you're not doing the Western. Will you reconsider Addie Pray? So I read it, and I thought it had some promise, but I wasn't sure if it was something I should do. And I asked my ex-wife, Polly Platt, who worked with me on the other 3 pictures I'd made, to read it and see what she thought. Well, she said she thought I ought to try it, and I said, why? And
she said, you know, you have 2 daughters, and it might be interesting to you to do a father-daughter story. I thought that was a good reason. She said, you know, if you decide to do it, I think I have an idea of somebody who could play the girl, Tatum O'Neal. I told him about Tatum. I imitated her whiskey voice. I read a couple of the speeches from the script to him the way she would. He took my word for it, and right there his eyes lit up and he said, we'll do that and we'll have Ryan play the father. I had done What's Up Doc with Ryan. We got along well, and I liked him. And I went to confirm my suspicion about Tatum. Of course, she'd never acted. She was about 8. I went down to visit her down in Malibu, where Ryan was living. So I came in and met her, and she said, hello. She has this deep voice, you know. And Ryan says, gee, you're looking good. You know, you ought to come out here to the beach and run on the beach, you know, it'd be good for you. And Tatum says, oh, Dad, he's not the type. Why do you say that, Tatum? Why would you say that? And she said, oh, well, you never take your shoes off, or, you know, always keep your shirt on. And I looked at Ryan and I said, she'll do. And that's how she got the part. I thought if she was that mature to make such a correct call about me being a New York kid, then she'd probably be all right. And that's what happened. So then we talked to Paramount, and I said, want Ryan and Tatum O'Neal. But we went around and around about it, and I said, well, I'm going to do it with them, or I'm not going to do it. And we did it. That's how it got started. How come you're taking me? Huh? How come you're taking me? Alvin Sargent, who was the screenwriter of the picture, we had a long meeting. When it was over, he said, I just want you to know that you made the archetypal director's remark. I said, really? What did I say? He said, you said, Alvin, it's a very good script. It just needs a total rewrite. And I guess we did, but not entirely. But the script began in a movie theater where Addie is watching Shirley Temple on the screen, and somebody comes and tells her, Addie, your mother died. Well, I thought, you know, let's just go to the funeral. And we find out it's her mother at the funeral. Frankie Roosevelt said we gotta look out for him. I don't care about Frankie Roosevelt. But he says it. That's so? And the other big thing we changed in the first act was it didn't have an ending, the first act. We needed to have a scene. And I said to Al, I said, you know, can you write a scene where they are in the car or something and they're fighting, they have a big argument. There's a depot in Lincoln. You can take me to Lincoln. You bet I will. And then they make up, and then they're closer than ever, and that's the end of the first act. And you sort of get, okay, they're gonna go on together. Let's go. Hurry up, Doctor. This baby's got to go winky-tinky. There was a big section in the book about Trixie Delight, and the whole thing about meeting Trixie and him getting infatuated with Trixie, and then Addie maneuvering her out of the picture and all that at a hotel. All that was not in the script. And I said, let's take that whole sequence and let's make that the second act. Come on. The whole last half of the book was Addie at a house with an older woman, and it's a whole other story. We didn't want to use any of that. So we didn't have an ending. And we went to Kansas to shoot without really an ending that anybody was that happy with, which is always a little nerve-wracking, but that's how we started shooting with that kind of situation. What I do when I'm doing a period picture, I always look to see what songs were popular in that year and the preceding few years. Since I had zeroed in on 1935, I looked at a lot of song titles, and I have this book that has a list of all these songs. I come across a song title, It's Only a Paper Moon, written by Harold Arlen and Yip Harburg, who wrote Over the Rainbow. It's Only a Paper Moon, and I saw that title, and for some reason those two words, Paper Moon, just jumped out at me. And I thought, I think it's a good title. I didn't like the title, Addie Pray. It was the name of the book. And I didn't like it. It sounded like a snake or something. So I suggested this to Paramount. I said, I think it was Frankie Blunt. So I said, would you like this title, Paper Moon? He said, what does that mean? I said, well, it's better than Addie Pray. He said, well, Addie Pray was a bestseller. I said, how many copies did it sell? He says, 100,000 copies in hardcover. I said, well, boy, if we get 100,000 people to see the picture, we're really gonna have a hit. He said, all right. I said, let's not talk about it right now.
And I was kind of troubled, and I was friendly with Orson Welles, and he was at that time in Rome. So I called him up in Rome, and I said, Orson, can you hear me? Yes. What do you think of this title? Paper Moon. There was a pause. And then he said, that title is so good, you shouldn't even make the picture, just release the title. So I called Alvin Sargent on the street. I said, Alvin, remember those cutout paper moons they used to have in carnivals? You know, you sit in the moon, have your picture taken. I said, Polly has a photograph of her father sitting in one of those paper moons. He said, yeah. I said, well, we've already got a carnival scene in the picture. Let's add a scene where she wants to have her picture taken in the paper moon and he doesn't want to do it, something like that. He said, why? I said, well, then we can call the picture Paper Moon and nobody will wonder why. He said, okay. And that's how we got the title. And of course, when the book was reissued at that time, it came out as Paper Moon. Hey now, I thought you were going to sit in the moon with your pa. He ain't my pa. I think one of the things that Peter liked about how they made films in the old days was that it used to be sort of a ensemble cast, an in-house cast that were used from movie to movie, sort of a theater group of people that were like a big family. And certainly we started doing that on Last Picture Show and on What's Up Doc, and we brought almost all the same actors from What's Up Doc into Paper Moon, and then of course we added Tatum. Now come on down to the car and let's all be friends. You see me smile, come on, let's be Dear Madeline Kahn, she'd come to see me when I was casting What's Up Doc. I went to New York to see some actors. I just met with her and I thought she was just funny. And she kept saying, why are you laughing? I said, well, you're funny. She said, oh, I am. She didn't realize how funny she was. So she was introduced to the screen on What's Up Doc, and she was very successful in that. And then when we added Trixie Delight to the movie, she was my first choice. We didn't read her, we just said, you want to play this? She said yes, and that was that. Everything's going to be all right. You just let me do the talking. John Hillerman, he and I knew each other from when I was 18, way back in New York. We both worked at Joe Papp's New York Shakespeare Festival in Central Park. We were both sort of glorified extras. And he played the teacher in the Last Picture Show, and then he played the hotel manager in What's Up Doc. Those were his first two pictures. I thought he'd be right to play the bootlegger, and then since the bootlegger and the sheriff, they were brothers, I had the idea to have the same actors play both parts. Where you headed? We shot those two sequences a few weeks apart so he could lose the weight. He had to really gorge himself to gain weight for the bootlegger, and then he had to work like hell to lose the weight. Let's go. Make him say K for old Leroy. Randy Quaid was another actor we introduced in the Last Picture Show. He was a wonderful natural actor. So I had a small part in What's Up Doc where he played a professor, and then he got a big part in The Last Detail with Jack Nicholson. So he was getting ready to do this, and we were casting Paper Moon, and we couldn't find anybody who was right to play the hillbilly. So I called Randy and I said, listen, I know you're a star now, but do you think you could play a smaller role for me just to kind of, oh, he said, yeah, of course I'll do it. So he came down and shot. We had Randy play that part. It was a short scene, but it was very important. He was terrific. P.J. Johnson played Trixie's maid. And we saw about 7 girls. They were okay. Nobody was great. They all did readings. P.J. came in, and as she's walking, she's 16 years old, and she looks at me, she says, ooh-wee, you good looking. I said, I just got the part. That was it. I thought if that girl has the guts to say that, she'd be all right. Well, I'm going to have to be going. It's a long way to St. Louis. Where are we now? We just left Plainville. Me and my little girl are going to St. Joe. You gotta go through Paradise and Waldo and Marais and Marais, huh? The book was set in the Deep South. Polly and I talked about it, and we thought maybe it'd be a good idea to move it from the South, which sort of was a little bit had been done a lot. Polly reminded me that when we drove across the country in the mid-'60s, there were no hills in Kansas. And so we thought it'd be interesting to shoot a picture in Kansas because it's so flat. So we thought maybe we'd move the whole thing to the Midwest. I never forgot the landscape of Kansas and how lonely and how evocative it was. It was America with the weathered barns and these
houses out in the middle of nowhere that had once been farmhouses. There were no trees anywhere. So I remembered this extraordinary landscape. And instead of looking for locations in the Deep South, Polly and the associate producer, Frank Marshall, who went on a location scout to Kansas and then eventually Missouri, and that's where we ended up shooting the picture. One of the great things about the towns that we were visiting is that they were untouched. It was important for us to find them, obviously, in a place that we could get to within an hour, and they were laid out in Kansas. I remember they were laid out on grids. It was very easy to figure how far away these towns were. So we picked our one base in Hays, Kansas for all of the traveling farm stuff and small town stuff, and then we picked St. Joe, Missouri as our big city locations. Come on. Where are we going? We're gonna get us some fancy new outfits with this money you got from your Aunt Helen. All the stores were created. There were empty buildings, and we were able to collect, you know, counters and glass cases and so on and so forth. We literally had to build, not the exterior, but we had to build the interior of all of those shops. Another thing I did was make sure that all the cars were much older, because one of the things I noticed when I was in Kansas, this was in 1970 or 71, I noticed that no one in Kansas had new cars. Everybody had cars that were at least 10 years old, even then. I realized that I had to use things that were much older. I looked at all the photographs of old towns, and in the olden days, cars were parked head in, not parallel parked on the street. And I think that's one of the things that makes it look so authentic, is that the cars are all parked at an angle. But a little bit of progress had crept into St. Joe, Missouri, so we had to deal with things like parking meters and street lights and signs, modern signs, and they were extremely cooperative in letting us cut down the parking meters and take down the signs and everything, and as long as we put them back. In one case on the parking meters, we did put them back, but we put them back backwards, so we had to put them back twice. I always get a little nervous before the first day of shooting, a little apprehensive, you know. And then it's a strange thing, but I walk on the set, and there's all the trucks and the crew and the cables and the dressing rooms and all that. And I said, what was I nervous about? This is home. چون من همه شو دیدم نمی‌دونستم کدوم بکنم. حالا که دیگه وقت گذاشت، من فقط توضیح میدم که برای این فیلم می‌خواستن رنگی بگیرن، بعد با اورسون ولز صحبت کردن. اورسون ولز گفته که سیاه‌سفید باشه با فیلتر قرمز. بعدش در مورد حالا من چون همه این آدم نمی‌دونستم کدوم، بخاطر این شک داشتم که اینم فکر کنم حالا به هر حال آره. بعد اورسون ولز بهشون میگه سیاه‌سفید بگیر با فیلتر قرمز. در مورد اکتا خیلی مسئله داشتن. اونجایی که بابا وافل میخوره، انقدر میخوره که حالش بد میشه. بعد یا اونجایی که تو ماشین حرکت میکنن، چون یه دونه خیابون درست میکنن واسه فیلم برداری، میگه که اونجا اون 2 روز ما گرفتیم و این دختر دیالوگاش یادش میاد. مثلا یه 5 دقیقه است دیالوگ گفتن که با هم دعواشون میشه. یه تیکه اینجا میبینیم کات نداره. آره کات نداره. ماشین همینجوری میره. آره ماشین همینجوری میره، کات هم نداره. و این باگدانویچ اصرار داشته که این باید یه تک گرفته باشه و درست هم بوده کات داشته باشه. اون ضرباهن یه فیلم کات معنی نداره اونجا. به خاطر همین 2 روز فیلم برداری میکنن، نمیتونن انجامش بدن. 2 روز بارون شدید میاد تعطیلش میکنن. بعد دوباره میان از اول شروع میکنن. سر بازیگری هم با این خانم خیلی مسئله داشتن. خانم هم با باگدانویچ مسئله داشت، خیلی همدیگه اذیت کردن. دختر خیلی بازیگوش بوده، گوش نمی‌کرد حرفاشو و خیلی چیز بوده دیگه. خیلی باگدانویچ خودش مجبور شده که بره اکت کنه، مثلا بخوابه، بهشون یاد بده چجوری آورد، مثل دسیکا توی فیلم بزرگ هستن. فوتاژش توی یکی دیگه هست. آره توی یکی هست. آره توی یکی دیگه هست. باگدانویچ به جای راین اونیل داره میخوابه، بچه بازی میکنه. آره. تمریناش هم هست. من اشتباهم یه فوتاژ دیگه. حالا به هر حال دیگه حالا این دیویدیش توی لایبرری هستش، میتونید بگید فوتاژا رو نگاه کنید، چون دیگه کاری نداریم نوروبه. اگه نکته چیزی هست که من در خدمتتونم، اگه نه که بریم سر بحث‌های خودم.